ای عشق، همه بهانه از توست. عشاق هر شهری مظهری دارند. هیچ دقت کرده اید که مظهر عشق در تهران چندیست گم شده است؟ شاید در هیاهوی دود و در موج حادثات غرق شده و شاید سرنوشت تمام آوارگان جهان او را نیز در خود گرفته و در گوشه‌ای دور ناشناس و بینشان رخت از خاک بربسته است. آن زن سرخپوش را میگویم که سالها بود در همه فصول حدود میدان فردوسی میدیدیمش که می آمد و می رفت و چون همه عاشقان سرباخته و تن رها کرده مضحکه کودکان و بی سر و پایان بود. یاقوت نامش بود، نشانی نداشت، اما در حوالی میدان فردوسی می پلکید. زندگیش در بقچه جا می گرفت، آن هم سرخ که بر دوش می کشید. لاک پشتی گرفتار آمده در آبگیری را می مانست. می گفتند دل به مهر جوانی بسته بر سر قرار آمده با لباسی سرخ که نشانی او با معشوق بوده است، اما او نیامده و این عاشق سرگردان سالهاست همانجا مانده است. هر دم خود را می آراید گویی الان از راه می رسد. این افسانه است و این طبیعت بشر که ناشناخته ها را در حاله افسانه می نهد. راستی مگر همه افسانه ها این چنین ساخته نشدند؟ تا کنون کسی از خود پرسیده رومئو و جولیت، لیلی و مجنون، وامق و عذرا بودند یا نه؟ چه بسا افسانه ها زیبایند چون واقعیت ندارند. واقعیت هرگز به زیبایی افسانه نبوده است. در میدان فردوسی هستم، میادگاه همیشه بانوی سرخپوش، بانویی که همیشه شما اونو میبینید سراپا سرخ با گلی در دست در روبروی من نشسته. شما خودتون معرفی میکنید؟ یاقوت. چند سالتونه؟ 50. چرا همیشه لباس سرخ به تنتون است؟ از سایر لباسا بهتر. رنگشو بیشتر دوست داری؟ بله. چرا همیشه توی میدون فردوسی هستین؟ همیشه پاسخ اومده کجا برم هرچه برم آسمان همین رنگ. چرا توی میدون دیگه منتظر نمیشین؟ اینجا محله اینجا شد زندگی میکنم بودم اینجا میگه. میگن شما منتظر کسی هستی؟ دروغه. دروغه؟ بله. نه، او دروغ میگفت. این زن عاشق بود. همان زمان گفتم انکارت ای زن. لرزش صدایت میگوید عاشقی و از تبار همه مجنونان زمان. قوم خویش فامیل داری؟ بله.
نه. چرا با اونا زندگی نمی کنید؟ من از اول تنها زندگی. چرا؟ کردم دیگه، چرا نه؟ خودتون دوست داشتین؟ آره. یاقوت خانم میگن که شما عاشق هستید. نه بابا، نه عاشقی. عاشق الان دیگه این حرفا ای ببرن. در جوانی خب عاشق بودم. هر کسی در جوانی عاشق، در پیری هم عاشقه. میگن که شما عاشق شدین و قرار ملاقاتی با معشوقتون داشتین در میدون فردوسی من یک سر دوست دارم زندگی میکنم اینجا هستم. از روز اول شما منتظر کسی نبودین؟ نه این حرفا درست. دو سال پیش وقتی برنامه‌ای درباره عشق می ساختم گفتم روزی تهرانی ها به یاد او می افتند که مدتی است نیست و او که چونان ابر آمده بود آرام چونان ابر می رود. او آن کلید گم شده عشق شده بود و عشاق آنچنان که در روم چند سکه‌ای در چشمه‌ای می‌افکنند، در لندن شب‌های کریسمس را در میدان ترافالگار می‌گذرانند، در فرانسه و در بوردو در خم‌های بزرگ شراب پا می‌کوبند، در آفریقا رقصی تا صبح بر پای درخت مقدس می‌کنند و در همین تهران خودمان به توپ مروارید دخیل می‌بستند و به چنارهای پیر امامزاده‌ها. در اینجا چند تومانی در کف او نظر عاشقان بود، اما اینک نیست. شهری چون تهران که در هر خانه‌اش دیوان حافظی بر رف است، بی عشق که نمیزید. پس او کجاست؟ اگر چیزی از او میدانید ما را هم خبر کنید، همدیگر را خبر کنید، مبادا در این هیاهو شهر بی عشق بماند.